سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما شاد و سلامت باشید. امروز من میخوام یکی دیگه از غذاهای سنتی ایرانی رو که خیلی خوشمزه است و مورد علاقه خود منم هست، باقالی پلو با ماهیچه درست کنم. همطور که میبینید من تمام مواد لازم رو اینجا آماده کردم. ابتدا از گوشت شروع میکنم به خاطر اینکه 2 ساعت طول میکشه که این گوشت بپزه. اول پیازم رو 4 قسمت میکنم. حالا من گوشتم رو میذارم. نمک میریزم، فلفل میریزم، زردچوبه میریزم و یه دونه چوب دارچین و این پیازا رو من میذارم. و 2 کاپ هم آب جوشیده میذارم. من میذارم این کاملا به جوش میاد، با حرارت زیاد جوش میاد، حرارتش رو کم میکنم، میذارم به مدت 2 ساعت بپزه. شما میتونید برای درست کردن باقالی پلو از باقالی های تازه استفاده بکنید و اگر باقالی تازه در دسترس ندارید میتونید از باقالی پوست کنده و آماده فروزن استفاده بکنید. من میخوام بهتون نشون بدم که چجوری اینو پوستشو میکنن. این 2 تا پوست داره. بعضی هم به این طریق درست میکنن، از وسط 2 نصف میکنن، اینطوری پوستشو میکنن. حالا شما موقعی که تمام این باقالی ها رو پوستش از پوست اول درش آوردید به این صورت و اگر دیدید که خشک شده و پوست کندنش یک کمی مشکله، شما خیلی کم یک کمی نمک بهش میپاشید به این صورت و میذارید یه 10 دقیقه میمونه و این پوست آب میگیره، به خودش جذب میکنه و خیلی راحت کنده میشه. من حالا باقالیامو پوست کندم، شستم، آماده است و در عین حال من به گوشتم سر زدم، دیدم آبش کمه، یه مقدار بهش آب اضافه کردم و مرتب چک میکنم ببینم اگر آبش کم باشه بهش آب اضافه میکنم. من الان شویدم رو خرد میکنم، بعد به هر اندازه که لازم داشته باشم ازش استفاده میکنم.
در همین حد کافی. حالا من میخوام برنجم رو آبکش بکنم. این برنج رو خوب شستم. 2 ساعت تقریبا قبل از اینکه این برنج رو من بخوام بپزم با آب ولرم و نمک خیسش کردم. حالا آب من کاملا جوش اومده. من اینو برنجم آبشو خالی کردم و میریزم به مدت تقریبا یه 3-4 دقیقه این تو بپزه. من یه مقدار آب سرد روش گرفتم که هم از زیاد پخته شدن جلوگیری بکنه و هم نمک اضافی رو از بین ببره. من یه مقدار آب توی این قابلمه ریختم. یه کمی کره آب شده میریزم و یه مقدار خیلی کمم زعفرون آب کرده. کافی. اول من یک کمی برنج ساده ته این قابلمه میذارم. حالا من برنجم رو با شوید و باقالی مخلوط میکنم. حالا من با ته این قاشق چوبی چند تا سوراخ میکنم که بخار بیاد بالا و غذای ما خوب پخته بشه. خیلی خوب. حالا من دمکنی رو میذارم روی این قابلمه. تقریبا یه 2-3 دقیقه با حرارت زیاد این بخارش که اومد بیرون، من یک کمی کره همراه با آب روی برنجم میریزم و حرارتش رو پایین میکنم. میذارم به مدت 45 دقیقه تا 1 ساعت بپزه. الان من آب روغنش رو بهش میدم. میذارم به مدت 45 دقیقه تا 1 ساعت بپزه. من ماهیچم آماده شده. حالا آبش رو صاف میکنم، میریزم روش. حالا برنج منم دقیقاً 1 ساعته که پخته شده و الان من اونو
میکشم توی دیس. به به. خیلی کم. حالا نوبت تدیکشه. به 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 به. اینم از تدیکش. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این غذای خوشمزه رو حتما درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.